همزمان با تشدید تنش‌های لفظی میان تهران و واشنگتن، مقام‌های ایرانی و آمریکایی مواضع تند درباره پیامدهای جنگ، امنیت منطقه و احتمال درگیری‌های آینده را مطرح کرده اند، در حالی که وزارت خارجه ایران عملات آمریکا را غیر قانونی و مغایر حقوق بین المللی می‌داند. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا بار دیگر تهدید کرده که زیرساخت‌های حیاتی ایران را مورد هدف قرار خواهد داد. از سوی هم مقام‌های ارشد ایرانی بر پاسخ متقابل به هر گونه تجاوز تاکید دارند. درود بر شما، من عایشه شریفی هستم. در این نبض خبر مهمان من آقای خلیل احمد نادم، آگاه روابط بین الملل هستند. آقای نادم سلام، وقتتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. در تازه ترین مورد ترامپ گفته اگر تهران هر گونه کشتی را در تنگه هرمز مورد هدف قرار بده با پاسخ امریکا مواجه خواهد شد. در سوی دیگر عباس عراقچی وزیر امور خارجه ایران هم گفته که هر گونه تجاوز امریکا به پاسخ نمیمانه. دیدگاهتان در مورد جنگ جاری میان دو کشور چی است؟ چرا تنش‌ها فروکش نمیکنه؟ سلام خدمت شما، خدمت همکارانتان و سلام خدمت بیننده تلویزیونتان. ببینید، از اول جنگی که امریکا شروع کرد به دستور اسرائیل بود، به ابتکار اسرائیل بود و یا پلان داشتن که رژیم در ایران سقوط بدن و طوری به یا راپور رسیده بود که با وجود چیز در مجردی که رهبر ایران را ما بکشیم، از اون طرف هم خیزش‌های مردمی شروع میشه و به وزارت ها حمله میکنن، بالاخره این کار میکنن. در صورتی که دیدیم که رهبر ایران هم کشته شد، رهبری وزارت دفاع، قوای هوایی کلش از بین رفت، اما هیچ تغییری در ساختار حکومتی به وجود نماد. بالاخره سیستم دولتی ایران همون رقم که بود فعال نگه داشته شد و از طرف اینا هیچ تصور نمیکنن که ایران چنین توانایی داشته باشه که اسرائیل بزنه. در اون جنگ 12 روزه که اول شروع شد 2 سال پیش، وقت هم اینا دیدن که ایران توانست که اسرائیل نقاط اساس بزنه، اما گنبد آهنی دفاعی اسرائیل هم کارآمد نداشت. بنابراین که امریکا فکر نمیکرد که ایران چنین سلاح داشته باشه که پایگاه نظامی امریکا را در منطقه بزنه، هدف قرار بده و ایران به اثبات رسانی. یک طرف قضیه است که و دیگه که تنگی هرمز باز بود اول فقط امریکا سر می اومده که باید تنگی هرمز باشه، یعنی امریکا در جنگ هیچ دستاوردی نداشته و نفره که میبره دو کشور بزرگ میبره که یکی روسیه است یکی چین بدون از اینکه دلار مصرف کنه به اون اهداف خود میرسه. در رقابت اقتصادی جهانی امریکا را زمینگیر ساخته در قضیه ایران و خود و به تجارت خود اداره میده و رشد اقتصادی چین بالا رفته و نفوذ اقتصادی چین هم در منطقه و در دنیا زیاد شده. و از یک طرف روس که درگیر جنگ با اوکراین است و اوکراینی که امریکا و متحدینش رو اکمال میکنن بر ضد روسیه استفاده میکنن. روسیه هم از این جنگ نفع میبره که ایران و کشورهای اروپایی را اینا را درگیر ساخته، اقتصاد کشورهای اروپایی را بسیار خراب ساخته و در سیاست های امریکا و اروپا هم درز به وجود آمده و امریکا با توانست که قسمتی از نیروهای خود از جرمنی بیرون کنه و چنانچه ترامپ گفت که در بودجه نظامی ناتو همین قدر که ما پول میدیم همین قدر هم باید که کشورهای اروپایی هم داشته باشن. شده نمیتونه که بودجه را ما بتیم و نفر اروپایی ها ببرن. از این لحاظ نهایت وضعیت اقتصادی اروپا بسیار رو به خرابی رفته و وضعیت زندگی مردم بسیار خراب شده در اروپا. قیمت ها به اوج خود رسیده، تل قیمتش بلند رفته. اینا تاثیرات همیست که جنگ ایران است. بله اما فراتر از منطقه آقای نادم و فراتر از اروپا که حالا چقدر این جنگ میتونه تاثیرگذار باشه، بحث ایران و امریکا حالا یک شبه نیست. میدانیم که یک جنگ طولانی است و هنوز هم به نتیجه نرسیده. دو طرف بر مواضع خودشان تاکید دارن. فکر میکنین همین جنگ به کدام طرف روان است؟ چقدر میتونه که سناریوهای احتمالی یک جنگ فرسایشی را رقم بزنه؟ خود جنگ خود طبعی به وجود میاره. شما سالهای سال است که ایران، حدود 47 سال است که
از روزی که اینا حکومت اسلامی در اینجا حاکم شده، اینا زیر تاثیر تحریم هستن ایرانیا و بنان جنگ خوبی وجود نمیاره. اگر کسایی که در ایران زندگی میکنن، افغانایی که هستن، از اونجایی که راپور میگیریم وضعیت اقتصادی مردم نهایت خراب است، نهایت خراب است. اما با توجه به همی که هنوز وضعیت اقتصادی ایران خراب است، ایران تانسته که با ابرقدرت جهان مثل امریکا مبارزه و ایستادگی بکنه، در جنگ با اسرائیل بالاخره ایستادگی بکنه و حداقل اهداف خودش داشته باشه. با توجه به همین ایستادگی ها آقای نادم میخوایم بپرسم همین جنگ چقدر میتونه طویل باشه و ادامه دار باشه و فرسایشی شوه بیشتر از این؟ خب ببینین، اقتصاد امریکا هم رو به خرابی است. شما متوجه هستین که امریکا زیاد قرضدار است، مثلا چندین تریلیون دلار از چین قرضدار است امریکا. دیگه وضعیت مردم خراب است. میلیون ها نفر دیدیم که برآمدن در سرکا که خلاف جنگ بودن، که گفتن ما به اصطلاح پادشاه را نمیخوایم، نامزیر پادشاه ماندن. و در کنگره امریکا شما ببینید که همه که مخالف جنگ هستن، بودجه ترامپ را، بودجه نظامیش را تایید نمیکنن. یعنی به زیاد مشکلات عدیده گرفتار خود امریکا هم، ولی به یک جای در مانده برای که در رهبری امریکا وزیر دفاعش هست که یا وزیر خارجه هست، اینا هم میگه جنگ دامن میزنن. و در کنگره امریکا چند روز پیش وزیر خارجه را بعد به سویه بسیار آخر یا بیاب ساختن و بسیار تحقیر و توهین کردن او را که شما به کدام طرف روان هستیم. من فکر نکنم که دیگه کنگره امریکا بودجه برای جنگ یعنی فکر میکنین امریکا بالاخره مجبور میشه که از این جنگ پس بکشه و بپذیره که نتونست به اهدافش در ایران دست پیدا بکنه؟ کاملا نمی رقم است، کاملا نمی رقم است. برای که شما ببینید که با سعودی بعضی قراردادهای را، بعضی گپای را به توافق رسیده. ترامپ که نام از اسرائیل برده نشده، خصوصا در بخش انرژی اتمی سعودی که ایره اسرائیل نگران ساخته. معنا ایره میده که یا دیگه اسرائیل دیگه و قدر سپورت که سابق میکردن پشتیبانی میکنن کرده نمیتونن. چنانچه حرفای ترامپ در رسی نتانیاهو بود که ما اگه نمی بودیم تو حالت به بندیخانه می بودی. یعنی خیلی گپار. حتی شاروال نیویورک گفت که اگر نتانیاهو به جلسه ملل متحد در ماه سپتامبر ما رو دستگیر میکنه، نظر به فیصله محکمه داگ پیر ما میگیریم، بندی میکنه. از او اصلا من فکر کنم که یک درز بسیار عمیقی بین سیاسیون امریکا و بین متحدین امریکا به وجود آمده. من فکر کنم که جنگ دیگه فکر نکنم دوام پیدا کنم و بالاخره به یک نتیجه میرسن. و ایران هم باید که یک سلسله انعطاف پذیری باید نشان بده، به خاطر از اینکه اقتصادش خلاص است و در مقابل این انعطاف پذیری میتونه که میلیاردها دلار پولی که از اون منجمد شده دستی پیدا کنه. بله آقای نادم، بله در تازه ترین مورد عباس عراقچی وزیر امور خارجه ایران هشدار داده که در مقابل تجاوزات و عملکردهایی که از سوی امریکا در برابر ایران صورت میگیره خاموشی اختیار نمیکنه. اما هر کشوری که در توبانی با امریکا بیاین اهداف را در ایران مورد حمله قرار بدن یا حرکات را انجام بدن هدف مشروع تلقی میشن. فکر میکنین این هدف مشروع چه کشور و کدام بازیگران منظور وزیر خارجه ایران باشه؟ در حالی که ما پیشینه این جنگ متوجه بودیم و شاهد بودیم که اسرائیل در توبانی با امریکا آمد اقدامات را صورت گرفت، انجام داد و پاسخ هم دریافت کرد. مقامات ایرانی همیشه گفتن که ما صحیح است که راکت های ما به امریکا نمیرسه، اما پایگاه های امریکا را در منطقه مثلا متحدینش ما حق مشروع خود میدانیم که مورد ضربات قرار بدیم. گفت شده نمیتونه که ما محروم باشیم که ما تل صادر کردن، نفت صادر کردن نتونیم، اما که کشورهای همسایه و یا که به زمینی مداخله را به امریکا مساعد بسازه او بتونن این کار کنن. بله و در گذشته هم شاهد بودیم که به دوحه حمله کرد ایران به پایگاه نظامی امریکا، همین گونه در کویت و چند کشور دیگه. اگر امین روال و امین روند ادامه پیدا بکنه، امریکا چقدر ایران را وارد یک جنگ تمام عیار میان کشورهای منطقه خواهد کرد؟ خب شما بدون شک ایران از پشتیبانی چین و روسیه که دو اول قدرت است برخوردار است.
شما فکر کنین معلومات های استخباراتی که روس و چین برای ایران میده و مثلا از طریق اخبار مصنوعی راگیری اهداف یا زدن اهداف و دادن کوردینات، اینا همه مسائل است که در پهلوی ایران قرار داره. بنان ایران تنها نیست که بتونه امریکا کار بکنه. دیگه یکی که مسئله تجاوز به یک کشور است، یکی دفاع از کشور است. بدون شک کسایی که در طول تاریخ اگر شما ببینید کسایی که از وطن خود دفاع کردن، از کشور خود، او برنده شده. شما نمونهش جنگ ویتنام ببینید، شما مسئله افغانستان رو ببینید، شما کشورهای دیگر ببینید، هر جایی که متجاوز بوده بالاخره منجر به شکست شده. شوروی سابق ببینید که افغانستان بود. بله آقای نادم، فرصت ما کم است. در آخرین پرسش، با توجه به مواضع اخیر اردو کشور، فکر میکنین هنوز هم راه دیپلماسی باقی مانده باشه یا خیر؟ بله، بهترین راه حل هر جنگ منجر به این میشه که از راه باید حل کنه، از راه گفتگو. برای که جنگ راه حل نیست. دیگه که امریکا نیروی زمینی در منطقه نداره که بتونه کار کنه علیه ایران و تنها به راکت به هدف رسیده نمیتونه و امریکا نمیتونه که نیروی زمینی بیاره و آسیب پذیر است و شکست میخوره. و چنانچه در میدانهای نبرد در ویتنام دیدیم، در افغانستان دیدیم، در هر جای دیگه امریکا شکست خورده. بنابراین امریکا مجبور است که بعضی خواستای ایران هم قبول کنه، بالاخره به یک نتیجه در اثر مذاکرات و گفتگو برسند که این جنگ خاتمه پیدا کنه و جهان هم از این مصیبت خلاص شه. سپاسگزارتان آقای خلیل احمد نادم، آگاه روابط بین الملل، از حضورتان در برنامه و اینکه فرصت گذاشتین. تشکر. به این ترتیب رسیدیم به پایان نبض خبر. تا بعد، بدرود.